خب معلمین نهایت عزیز، ما و شما پروگرام قبلی را کار کردیم و دیلیت بود و میخوایم که اپدیت کار بکنیم، عملی اپدیت. شما میتونین یک پروژکت جدید میسازیم، این رو به نام اپلیکیشن 4 یاد میکنیم و خب حال شما میتونین امی استپ ها رو باز تکرار میکنیم، چون در پروگرام JDBC استپ ها چی میشه؟ تکرار میشه. اولین استپ درایور رو لود میکنیم و رجستر میکنیم، درست؟ درایور رو دیگه از اینجا کپی میکنیم و به همین شکل شما میتونین ترای کچ اضافه بکنین. بعد کانکشن کلاس ایجاد میکنیم، کانکشن هم این دفعه از اینجا کپی پیست میکنم چون زیاد تکرار شد دیگه. کانکشن ما شما URL اضافه کردیم، یوزر نیم، پسورد و همچنان اینجا کانکشن رو دکلیر میکنیم. کانکشن کان equals to null، این هم دکلیر کردیم و همچنان ترای کچ کار داره. شما میتونید در دوی شده یک کچ کلاس اضافه کنید، این رو برتان ایدی همراهتان کمک میکنه. خب بعد از او ما شما باید statement object رو کریت کنید، این رو نوشته میکنیم statement st equals to null. statement import کنین. اشتباه import کردم، ببینین اشتباه است، این java.beans این رو نمیخوایم، بخوایم که اینی رو import کنم. صحیح java.sql.statement. حالا شما میتونین چی object رو کریت بکنین، con.create statement. بعد از اون query رو باید ما شما نوشته کنیم، string query. من در اینجا نوشته میکنم update query، update student set. ما میخوایم نمبر تلفن رو تغییر بدم یا نام تغییر بدم. نام فعلا علی است، نمبر تلفن امی است، میخوایم تغییر بدم هر دویش. میخوایم نوشته کنم set name equals to، قبلا علی بود میخوایم که احمد شد. نمبر تلفن شما کاما بتین، بعد فون نوشته کنین equals to. این خو اسکیول اسی رو باید ما شما کلتان یاد داشته باشین. اگر کس مشکل داره میشه که در چنل ما یک کورس دیگه از اسکیول پیل اسکیول است، او رو ببینین انشالله مشکلتان حل میشه. خب update student set name equals to احمد، فون نمبر به این فون نمبر. حالا اگر این رن بکنیم تمام ریکاردها اپدیت میشه، تمام ریکاردهای دیتابیس. اما ما میخوایم یک ریکارد مشخص اپدیت بکنیم. چطور بتونم که شرط بگذارم؟ نوشته میکنم where id equals to id علی، id علی 100 است. شما اگر دیتابیس ببینید ایدیش چند است؟ 100 است. فقط نام و نمبر تلفنی که تغییر بده، کسی که ایدیش چی است؟ 100 است. حالا شما میتونین چی بکنین؟ این کوری رو اکزیکیوت کنین. اکزیکیوت کردنش چه رقم است؟ اکزیکیوت از کدام متد استفاده میکنیم؟ آفرین، این که از جمله دیتا منیپولیشن لنگویج است. ما شما اکزیکیوت اپدیت متد چی میکنیم؟ اکزیکیوت میکنیم. این با ما شما چی ریترن میکنه؟ تعداد روهایی که اپدیت شده. اینتیجر اپدیتد روز. حالا ما میخوایم که ویریبل هم چی بکنم؟ اینجا ما شما بتانیم میره number of updated rows، تعداد روهایی که اپدیت شده. خب بعد از اون ما شما نیاز داریم به چی؟ فاینالی بلاک کپی پیست میکنم، کدام مشکل انشاءالله شما هم ندارین. حالا فهمیدین کپی و اینجا پیست و اینی نام کلاس باید بسازیم اپلیکیشن 4. یام ترای، یام کچ، یک فاینالی بلاک کلوزینگش مسینگ بود او را اضافه کردیم. خلاص شد. سیو میکنم، کدام ایرر کدام مشکل نداریم.
شما دیتابیس یک دفعه رفرش بکنین ببینین آیدی 100 است، علی نمبر تلفنش بین حال پروگرام رن کنیم که اپدیت میشه یا نمیشه. این پروگرام ما رن میکنم. خب کلاس not found، باز فکر کنم جاوا را لود نکردیم. کلیک کنین، یادم میره هر دفعه شما بالایزی کلیک کنین، جاوا را اضافه کردیم، لود شد، حال رن بکنین. نمبر آف updated روز یک رو اپدیت شد. حال شما این رفرش کنین، یک بار دیگر رن کنین، ببینین سعد احمد و ایام نمبر تلفن اپدیت شد. خب ما شما چی رو یاد گرفتیم؟ چطور دیتا انسرت بکنیم، چطور دیتا اپدیت بکنیم، چطور دیلیت بکنیم و همچنان چطور سلکت کنیم. یعنی همون کرد آپریشنی که ما شما برتان وعده داده بودم که اینیا رو کار میکنیم، عملی اینیا رو کار کردیم. کسایی که یاد ندارن پس از صد بیشینین، تمام استپ ها رو بار کار کنین، یاد بگیرین. جایی که مشکل دارین بر من کامنت کنین، من انشالله امرایتان کمک میکنم. سورس کد هر قدر شما پرکتیس زیاد بکنین، مشکل تان همه قدر چی میشه؟ کمتر میشه. حال دیگه شما بشینین بالا یک تیبل بسازین، مثلا یک تیبل کلان بسازین، یک تیبل مثلا بسازین به نام، مثلا اگر ما شما یک تیبل بسازین به نام ایتم و او تیبل چند کلام داشته باشه، مثلا آیدی داشته باشه، ایتم نیم باشه، مثلا کوانتیتی مقدار، پرایس و همچنان دیت و مثال به این شکل ما شما 5 کلام داریم و به این ما شما بتانیم تمام عملیه ها رو چی کنیم؟ کار کنیم. یکی چطور دیتا رو ازش فچ بکنیم، چطور دیتا انسرت کنیم، چطور اپدیت کنیم، چطور دیلیت کنیم. این کارخانگی تان این شما کار میکنید. درست است؟ این کارخانگی شما. خب تشکر، انشالله ویدیو بعدی میبینم تانو.